فیلم ها اینطوری به درک زندگی، به درک احساسات پیچیده ما، به فهم روابط پیچیده انسانی کمک میکنن. گوست لایت رو با این آمادگی باید دید. سلام، به سینمازیز خوش اومدید. من یه ویدیو معرفی برای این فیلم ساختم که لینکش هست، میتونید برید تماشا بکنید. این ویدیو برای تحلیل گوست لایته، پس اگه فیلمو ندیدین توصیه میکنم از اینجا به بعد تماشا این ویدیو رو ادامه ندین. این فیلم فوق‌العاده رو ببینید و بعد برگردین به این ویدیو تا بیشتر در موردش حرف بزنیم. اگه این اولین ویدیو از سینمازیز هست که میبینیم، باید بگم که این کانال رویکرد خاصی به فیلم ها داره، رویکردی که سعی داره به واسطه سینما در مورد زندگی حرف بزنه. من حمزه ابراهیم زاده‌ام، دکتری فلسفه هنر خوندم، فیلمنامه‌نویسم و توی دانشگاه درس‌های مربوط به سینما تئاتر رو درس میدم. توی سینمازیست علاوه بر معرفی و تحلیل فیلم و سریال‌های روز، هر چند وقت یک بار سراغ 250 تا فیلم برتر IMDb هم میرم و با همون رویکرد در مورد اونها هم صحبت میکنم. حالا بریم سراغ گوست لایت. I'm not gonna audition for the musical this year. Maybe you'll change your mind. I won't. I have no idea what to do. She alleges that Daisy pushed her. Ow. I'm sorry, Dan. I know you all have a lot on your plate. اسم فیلم یه حالت دو پهلو داره که توی ویدیو معرفی در موردش صحبت کردم. هم اسم یک نور توی تئاتره، هم یک اصطلاح خاص توی روابط عاشقانه. وقتی که یکی بدون هیچ دلیلی یهو کات میکنه و غیبش میزنه که بهش میگن گوستینگ، و وقتی هم برمیگرده به رابطه یه جوری خاطرات طرف رو دستکاری میکنه، یه جوری واقعیت رو تحریف میکنه که طرف سردرگم میشه که بهش میگن گسلایتینگ. گوسلایت از ترکیب این دوتا ساخته شده و به شدت اشاره خوبی داره به اتفاقی که برای خانواده دن افتاده. مسئله سر نمایشه. نمایش چیزی که اصلاً نمیخوای باشه. این خودش خیلی کار سختیه و توی احساسات پیچیده ما سوی از دست دادن یک عزیز چون این چیزیه. از همون اول که فیلم شروع میشه معلوم این خانواده داره با چیزی دست و پنجه نرم میکنه. یک مشکلی هست. ما قبل از اینکه توی 1/3 آخر فیلم درباره مرگ بچه‌شون اون هم به اون شکل باخبر بشیم، تصاویری میبینیم مثل این. به گوشه سمت چپ دقت کنین، یک مبل خالی شبیه به مبلی که مرد خانواده روش نشسته، اون گوشه کادر خالیه. یا به این پلان دقت کنین، یه صندلی خالی دور میز هست. فیلم داره با استفاده از این تمهید، این جای خالی، این فقدان رو بازنمایی میکنه. چیزی که بین کاراکترها نمیبینیم. انگار یه عهد نانوشته بینشون هست که صحبتی از پسر نکنن، به اون اتفاق بدی که براشون افتاده هیچ اشاره‌ای نداشته باشن. خب گفتم مسئله سر نمایشه. این خانواده سر نمایش دادن احساساتش به مشکل خورده. از همه بیشتر دن، پدر خانواده. توی همون صحنه شام خانوادگی، مادر خانواده در مورد چند جلسه نمایشی برای جلسه استماع شهادت صحبت میکنه. همشون میرن به یک جلسه نمایشی تا بتونن توی جلسه اصلی خیلی خوب اون چیزی که لازمه رو انجام بدن. توی این جلسه دیزی نمیتونه آرامش خودش رو حفظ کنه و زود جوش میاره. یعنی نمیتونه به توصیه وکیل گوش کنه و نمایش بازی کنه، در حالی که دیزی یک بازیگر تئاتر نیمه حرفه‌ایه که البته توی این صحنه میگه نمایش رو گذاشته کنار. دیزی داره با خشم سوگواری میکنه. فقدان برای دیزی در عصبی بودن، پرخاشگر بودن بروز پیدا میکنه. دن نقطه مقابل دیزیه، میخواد آروم بمونه، انگار آب از آب تکون نخورده. توی این خانواده همون کسیه که توانایی پذیرش و توصیف کامل تجربه فقدان رو نداره. البته دو جا اون هم خشمگین میشه، یکی اینجا که به یه آدم غریبه میپره، یکی هم اینجا که به وقتش بهش میپردازن. اما دن برخلاف دیزی این خشمگین شدن رو نشونه ضعف میبینه و در هر دو مورد
بلافاصله شروع به عذرخواهی میکنه. حالا میخوام به این بپردازم که این تجربه فقدان مگه چیه که توصیف و درکش انقدر سخته. این قسمت از فیلم رو ببینید. She alleges that Daisy pushed her. Ow! That didn't hurt. Can't tell me what hurts. درد یک چیز کاملا شهودیه. احساسش میکنی اما نمیتونی اثباتش کنی. مادر اعتقاد داره دیزی اینجا داره اغراق میکنه، نقش بازی میکنه، اما دیزی میگه تو نمیتونی بگی درد نداشت. و قضیه احساسات پیچیده انسانی چنین چیزیه. یه روانکاو فرانسوی هست به اسم ژاک لکان که از چیزی صحبت میکنه به اسم امر واقعی یا ساحت واقعی. این اصطلاح اشاره داره به اون احساساتی که اتفاقا خیلی عمیقن و به دلیل همین عمق در قالب نمادین یا ساحت نمادین در نمیاد. یعنی اون رو نمیشه در قالب زبان یا قواعد اجتماعی ریخت. ناگفته میمونه، غیر قابل بیانه، نمیشه ازش حرف زد، در حالی که تمام وجودت پر از اونه. مثل عشق، مثل غم بزرگ، مثل به تنگ اومدن، مثل شکوه زیاد. چیزیه که اتفاقا تو رو به زندگی پیوند میزنه و احساس زنده بودن بهت میده، اما اون رو نمیتونی بیان کنی. حالا دن که از سوگواری سر باز میزنه چیزی پیدا میکنه که زبانی نیست، قاعده و قانون اجتماعی نیست، بلکه هنره و برای درک فقدانش، برای بیان اون متوسل به تئاتر میشه. تاریخ اجرای نهایی برای نمایش دقیقاً همون روزیه که اونها برای جلسه استماع شهادت باید برن. خیلی جالبه. دن جلوی دوربین میشینه و بدون اینکه این جلسه رو تمرین کرده باشه از اون چه اتفاق افتاده و از احساسی که از اون اتفاق داره بی پرده حرف میزنه. عصبانی از این که نمیفهمه چرا باید کسی از فرط دوست داشتن خودش رو بکشه و اتفاقاً با همین قسمت از نمایشنامه‌ای که بازی میکنن مشکل داره. نمایشنامه رومئو و جولیت که با 2 خودکشی تموم میشه. اگه بخوام یه خلاصه داستان خیلی کوتاه در مورد رومئو و جولیت بگم، در مورد 2 جوونه از 2 خانواده‌ای که توی شهر ورونا زندگی میکنن و دشمنی دیرینه با هم دیگه دارن. توی یک جشن با همدیگه آشنا میشن، عاشق هم میشن و پنهانی توسط یک کشیش به عقد هم در میان. رومئو توی یک دوئل یکی از فامیل‌های جولیت رو میکشه و از اون شهر تبعید میشه و جولیت به خاطر اینکه تن به یک ازدواج دیگه نده، با راهنمایی همون کشیشی که اینها رو عقد کرده داروی خواب میخوره تا دیگران فکر کنن مرده. رومئو بیخبر از همه جا میاد فکر میکنه جولیت واقعا مرده، همونجا یک زهر میخوره، خودکشی میکنه و بعد که جولیت بیدار میشه و از قضیه خبردار میشه با خنجر رومئو خودش رو میکشه. رومئو و جولیت یه نمایشنامه درباره عشق و فقدانه. دن به خوبی قسمت عشق نمایشنامه رو میفهمه، به همین دلیل هم هست که جذبش میشه. مرد مهربونیه که عاشق پسرش بوده، نمونه یک مرد خانواده است، با دخترش رابطه خوبی داره و معلوم رابطش با همسرش هم خوبه، اما اون قسمت از نمایشنامه رو که نمیفهمه داره توی زندگی واقعی بدجوری به ضررش تموم میشه. به خاطر اینکه نمیتونه مرگ پسرش رو هضم کنه، چون نمیتونه این فقدان رابطه با پسر رو بپذیره، داره رابطه خودش رو با دخترش و همسرش هم از دست میده. زن داره تلاش میکنه به اون نزدیک بشه، اما اون پسش میزنه. دیزی هم همینطور داره از باباش دور میشه، با اینکه معلوم رابطه صمیمی با هم داشتن. انگار وقتی از دست دادن پسر رو نمیپذیره، داره ناخودآگاه دخترش و همسرش رو هم از دست میده و تئاتر که اون رو نجات میده. جالبه که فیلم یه طوری داستان رو توی عرض پیش میبره که همه خانواده درگیر این تئاتر میشن و اون اجرای نهایی برای هر سه اونها نقش درک و پذیرش سوگ رو پیدا میکنه. بالاخره دن میتونه خودش رو جای پسرش بذاره و نقش اون رو بازی کنه و با این بازی کنش اون رو درک کنه و بپذیره.
زن با دیدن این صحنه گریه میکنه و میرسه به این تصویری که نمود جمع شدن دوباره این خانواده است. اون امر واقعی که لکان میگه اینجا با زبون بی زبونی، با هنر که از قواعد معمول آزاد و رهاست، خودش رو آزاد میکنه و شبح پسر از زندگی این سه آزاد میشه و انگار دنبال کار خودش میره. توی این نما که تئاتر روی صحنه است در حالی که بیرون طوفان و رعد و برقه، به نوعی بازنمایی اون کاری هست که این اجرا داره برای این خانواده میکنه. سالن آمفی‌تئاتر مدرسه تبدیل به یک کشتی نوح میشه که اونها رو از بلای این فقدان داره بیرون میبره. فوق‌العاده نیست؟ فرم این فیلم طوریه که ما رو خرد با دنیای درونی این کاراکترها آشنا میکنه. به هر حال کشمکش اصلی این فیلم یک کشمکش درونیه. تا نیمه های فیلم اسم یا عکسی از پسر خانواده نیست، اما جای خالیش هست. این به خاطر اینه که همه افراد این خانواده به نوعی دارن فقدان اون رو انکار میکنن. مقاومت دن برای کمک گرفتن از دیگران رو خیلی عالی نشون میده. اینجا نقش پدر بودن، مرد بودن، بار سنگینی روی دوش دن که بهش اجازه نمیده که احساسات خودش رو بپذیره، توجه بکنه. نمای ابتدایی و نمای انتهایی فیلم هر دو هنگام طلوع خورشیدن، اما اون نمای ابتدایی شروع یک روز دوباره رو داره که بار سنگینی همچنان از فقدان بر دوش این خانواده هست. شروع یک روز خالی از امید با بار سنگین سوگ بر دوش این خانواده. اما توی نمای پایانی طلوع نوید یک شروع دوباره رو میده. توی یک قاب خونه رو میبینیم و درختی که پسر زیرش خودکشی کرده. اینجا انگار مرگ پسر مثل واقعی بودن اون درختی که بیرون از خونه داره به زندگی خودش ادامه میده پذیرفته شده و با قبول این واقعیت خانواده انگار میخواد به زیست خودش ادامه بده. تعلیقی که توی فیلم گنجونده شده از اون جنس نیست که ما رو به وجد بیاره، بخواد حساسیت ما رو بر بیانگیزه، بلکه نمودیه از اون انکاری که دن و خانواده‌اش در مورد مرگ یکی از اعضای خانواده دارن روا میدارن. داستان توی این فیلم در طول پیش نمیره بلکه در عرض گسترده میشه. یعنی اینطوری نیستش که یک واقعه جدید برای کاراکترها اتفاق بیفته، بلکه کاراکترها خرد عمق اون واقعی که قبلا براشون اتفاق افتاده بیشتر میشه و در نهایت منجر به پذیرفته شدن اون واقعه میشه. اگه این ویدیو به نظرتون مفید اومده، لایک و سابسکرایب شما بهش این شانس رو میده که توسط یوتیوب به افراد بیشتری نمایش داده بشه. تا ویدیوهای بعد.